آقا جاتون خالی، ما اومدیم یه دونه کباب خیلی خوش طعم زدیم. چطوره بابا؟ یه سری از بچه‌ها گفتم بریم خرید. گردشگری سلامت داریم، گردشگری غذا داریم، گردشگری فرهنگی داریم. همه فرق می‌کنه دیگه. بخشی از سفر هم غذاست. وقتی میای سفر باید یه چیزای خوشمزه رو تست کنیم. چاق کباب هم تست کردنیه. یعنی واسه یک بار تو عمرت که شده حتما باید به چاق کباب بخوری. مانی چطور بود؟ واقعا تو لوری کباب جفتتون هم کباب خوری. چطور بود؟ عالی. مزه یعنی چون من واقعا چنجه دوست نداشتم ولی همه چیز به قبل این و بعد این تبدیل شد. تو چطور؟ نوشش گوشت. تشکر. جدیدم اومدش. اینم چی بود اسمش؟ نمون اسمش؟ گرگ. گش. اینا به قارچ میگن گش. پنیره و قارچ میره داخل تنور و ما وقتی میایم سفر باید یه سری تجربات جدید داشته باشیم دیگه. سوخاری رو همه جا دارن. رفیقی که دیشب پیروز رفت سوخاری خوردی. این استوری میدونم شهر میذارم. روزگارتون بهشت.